من نگفتم که تو تنها خواهی زیست. من تو رو نمیفهمم پولاد. اگر میفهمیدی پس مرا دوست نمیداشتی. این چی انگشترین است؟ من زن گرفتم. به من دست نرسون. چون کودک رفتار نکن. آیا انگشترین های نکاحی هم میخیل میشه؟ پولاد به من راستش رو بگو. تو زن داری مگر؟ ما برای همین خانه دار شدن نمیتوانیم. وعده میدیم همین که جدا شوم فوراً به تو خانه دار میشم. ها البته. این پیشنهادی نوبتی است. اما سر اول یک جا زندگی میکنیم و میبینیم که آیا میتوانیم موافقه کنیم. من معشوقیتون نمیشوم پولاد. یکم تنها مردهای زندار معشوقه دارند. دوم من این کارو کردن نمیخواهم. سوم تو باید در جای بی خطر زندگی کنی. چهارم من در مورد آن چیزی که گفتم پیوسته تکرار کردن نمیخواهم. من برای تو یگان خانه پیدا میکنم و با من دیگر با این طرز گپ نزن لطفاً.